خب بیایید یک راست بریم سر اصل مطلب. تو این بررسی قرار کالبد شکافی کنیم که اصلاً چرا برای انجام دادن کارها اینقدر دست میکنیم و دقیقاً به چه سیستم‌هایی نیاز داریم تا بتونیم یه شتاب و حرکت توقف ناپذیر روزانه برای خودمون بسازیم. منابعی که اینجا بررسی کردیم پر از داده‌های شگفت‌انگیزن که یه حقیقت مهم رو نشون میدن. موفقیت اصلاً ربطی به کارهای هیجانی و گاه به گاه نداره، بلکه همه چیز به ثبات و مداومت شما برمیگرده. اول از همه چرا ما تو همون قدم اول و اقدام کردن شکست میخوریم؟ قرار مکانیزم‌های دفاعی پنهان مغز رو که ترمز ما رو میکشن با هم کشف کنیم. بعدش میریم سراغ اینکه چی باعث میشه تو مسیر بمونیم و پافشاری کنیم. اون موتور اصلی که یه انگیزه موقت رو به یه ثبات همیشگی تبدیل میکنه چیه؟ و در نهایت چطور میتونیم کاری رو که ازش متنفریم تحمل کنیم و وقتی مسیر سخت و طاقت فرسا میشه جا نزنیم. ببینید، اقدام کردن همیشه به یک ولع و خواسته نیاز داره. جیمز کلیر یه حرف خیلی قشنگ داره، میگه یه نارضایتی عمیق و ناخوشایند از جایی که الان هستید دقیقاً همون پیش نیاز اولیه برای پیشرفته. یعنی اگه این نارضایتی نباشه ما شاید راضی باشیم اما دیگه هیچ جاه طلبی نداریم. یادتون باشه اون حس بی‌نظیر و پاداش بعد از ورزش همیشه بعد از یه تمرین سخت به دست میاد، نه قبلش. اما یه مانع خیلی بزرگ این وسط هست، مغز خود ما. مغز شما از نظر بیولوژیکی طوری سیم‌کشی شده که دائما انرژی رو ذخیره کنه. به این میگن قانون کمترین تلاش. یعنی مغز به طور کاملا طبیعی شما رو به سمتی میکشونه که راحت تره. مثلا اگه کشاورز بخواد زمینش رو بزرگتر کنه، غریزش میگه برو سمتی که آب و هوا شبیه زمین خودته، نه اون سمتی که مجبوری روش‌های جدید کشاورزی رو از صفر یاد بگیریم. ما ذاتاً عاشق راحتی هستیم. همین میل بیولوژیکی برای فرار از سختی و ترس از شکست یه توهم خیلی خطرناک برامون میسازه. ما خیلی وقتا حرکت کردن رو با اقدام واقعی اشتباه میگیریم. حرکت کردن یعنی چی؟ یعنی مثلا 20 تا ایده برای نوشتن یه مقاله پیدا کنی یا چند تا کتاب قطور درباره رژیم لاغری بخونی. این کارا حس خیلی خوبی به آدم میدن چون اصلا خطر شکست توشون نیست. اما اقدام واقعی خود عمل نوشتنه یا خوردن اون وعده غذای سالمه. یادتون باشه فقط و فقط اقدام کردن هست که برای شما نتیجه میاره. خب پس راه حل چیه؟ برای اینکه این حرکت‌های الکی رو به اقدام واقعی تبدیل کنید، باید اهداف خیلی واضح و مهمتر از اون مکتوب داشته باشید. اهدافی که انجام دادن یا ندادنشون پیامدهای مثبت یا منفی واقعا بزرگ تو زندگیتون داشته باشه. نوشتن اهداف یه شفافیت عجیب به ذهن میده. انگیزه نیاز به دلیل محکم داره. وقتی عواقب کار به اندازه کافی براتون بزرگ باشه، در واقع استارت اون موتور اولیه برای دور زدن به بهانه‌ها رو زدین. ولی حتی با داشتن اهداف مکتوب هم کار تموم نشده. تحقیقات نشون میده که شما فقط و فقط یه پنجره طلایی 5 ثانیه‌ای وقت دارید. یعنی بین اون لحظه‌ای که یهو غریزتون میگه پاشو این کار رو بکن و لحظه‌ای که مغزتون با شک، ترس و هزار تا بهونه اون حس رو خفه میکنه، دقیقاً 5 ثانیه فاصله است. مغز هر جور تردیدی رو به عنوان یه سیگنال خطر میبینه و فوراً گارد میگیره تا شما رو از انجام یه کار جدید منصرف کنه. اینجاست که این راه حل درخشان و فوری وارد بازی میشه. شمارش معکوس 5، 4، 3، 2، 1. مثل یه هکر، مکانیزم‌های دفاعی مغزتون رو دور میزنه. این در واقع ترفنده تا حواس مغز رو از روی بهانه تراشی پرت کنید و قبل از این که اصلا فرصت کنه ترمزتون رو بکشه، خودتون رو بندازید تو فاز اقدام و عمل. همین قانون به ظاهر ساده کل زنجیره تردید رو نابود میکنه. بسیار خوب، حالا میرسیم به بخش موتور محرک، یعنی همون ترکیب طلایی هویت و ثبات. ببینید، شمارش معکوس عالیه، اما برای اینکه این رفتار تو بلند مدت حفظ بشه به یه لنگر خیلی قوی نیاز دارید و اون چیزی نیست جز هویت. پاداشا شاید باعث بشن یه عادت رو شروع کنید، اما این هویت شماست که اون رو زنده نگه می‌داره. مثلا تحقیقات نشون داده آدمایی که میگن من یک رای دهنده هستم خیلی بیشتر از کسانی که میگن من میخوام رای بدم تو انتخابات شرکت میکنن. وقتی رفتار شما با اون باوری که از خودتون دارید یکی بشه، شما خیلی راحت مثل آدمی رفتار میکنید که از قبل باور دارید هستید. حالا بیایید ببینیم این چرخه اصلاً چطور شکل میگیره. تو فرایند ساخت یه عادت، اون تمایل و ولع اولیه باعث میشه رفتار رو شروع کنیم.
اما چیزی که باعث میشه ادامش بدیم اون حس لذت و رضایته. وقتی کاری میکنید که با هویت جدیدتون همخونی داره، مثلا به عنوان یه ورزشکار میرید باشگاه، همین هماهنگی رفتار با هویت بهتون یه حس افتخار میده. این رضایت درونی بهترین و قوی‌ترین پاداش برای تکرار این چرخ است. حالا فکر کنید روزایی که اصلاً حس و حالش رو ندارید، هم خودتون رو مجبور کنید که پای کار بمونید، چه اتفاقی میفته؟ اینجا پدیده‌ای به اسم ناهنجاری شناختی وارد عمل میشه. مغزتون میبینه که شما هر روز دارید مثل یه آدم سخت‌کوش تلاش میکنید، در نتیجه مجبور میشه اون داستان قدیمی من آدم تنبلی هستم رو کلاً بریزه دور تا این تضاد رو تو ذهن برطرف کنه. با تکرار مداوم عمل، مغز رسما هویت شما رو از نو مینویسه. میرسیم به یک بخش حیاتی، تسلط. چطور میتونیم تو مسیر بمونیم وقتی کارهایی که باید انجام بدیم به شدت روی اعصاب، خسته کننده یا سخت هستن؟ تو روانشناسی یه مفهومی داریم به اسم انگیزه همسو شده. یعنی شما میتونید یه مسیر سخت و ناخوشایند رو برای خودتون معنادار و حتی لذت بخش کنید. چطوری؟ با وصل کردن این کارهای خسته کننده امروزی به عمیق‌ترین و بزرگترین ارزش‌های زندگیتون. وقتی از ته دل بدونید که این کار روی اعصاب دقیقاً همون پله‌ایه که شما رو به بزرگترین هدفتون میرسونه، دیگه اون کار فقط یه وظیفه خشک و خالی نیست، بلکه میشه بخشی از همون هویت ارزشمندی که دارید میسازید. با این حال یه واقعیت تلخ وجود داره. حتی اگه بالاترین ارزش‌ها رو هم داشته باشید، بازم با یه دشمن نامرئی سرسخت روبرو میشید به اسم مقاومت. این یه نیروی مخرب تو ذات همه ما انسان هاست که دقیقاً وقتی میخوایم یه کار سخت و مفید انجام بدیم، قد علم میکنه. مقاومت همون صداییه که تو سرتون میگه حالا از فردا شروع میکنم، یا تو لباس کمالگرایی و بهونه تراشی خودش رو نشون میده. خب، برای شکست دادن این غول مقاومت باید چیکار کرد؟ باید دیدگاهتون رو عوض کنید و مثل یه فرد حرفه‌ای وارد میدون بشید، نه یه آماتور. یه آماتور همیشه منتظره تا حس کار کردن بهش دست بده، اما یه حرفه‌ای اصلاً براش مهم نیست که اون روز چه حسی داره. اون فرایند کار رو مثل یه آیین مذهبی روزانه میبینه که اصلاً قابل مذاکره نیست. اگه میخواید به نتیجه برسید، باید کار رو انجام بدید، فارغ از اینکه چه حسی بهش دارید. حالا یه چارچوب روانشناختی فوق‌العاده جالب وجود داره که میتونه این پافشاری حرفه‌ای رو براتون کاملاً اتوماتیک کنه. بهش میگن قانون 90-91. بیایید ببینیم این قانون جادویی چطور کار میکنه. قانونش خیلی ساده است، اما به شدت تاثیرگذار. برای 90 روز آینده، 90 دقیقه اول روز کاری خودتون رو قفل کنید فقط و فقط روی یک کار. همون مهمترین کاری که بیشترین تغییر رو تو مسیر اهدافتون ایجاد میکنه. تو این 90 دقیقه گوشی موبایل، شبکه‌های اجتماعی یا حتی یه گپ کوتاه کاملا ممنوعه. این یه قرار ملاقات سفت و سخت با آینده خودتونه. بزرگترین مزیت این چارچوب سفت و سخت اینه که خستگی تصمیم گیری رو به کل نابود میکنه. میدونستید هر بار که از خودتون میپرسید خب الان برم سراغ کدوم کار، دارید کلی انرژی ذهنی رو هدر میدید؟ با این قانون دیگه هیچ شک و چونه‌ای با خودتون ندارید. انرژی مغزتون فقط و فقط روی یه نقطه طلایی متمرکز میشه و تمام. از اون مهمتر، این برنامه خیلی هوشمندانه از قشر پیش‌پیشانی مغز شما کار میکشه. این بخش از مغز که رئیس کارهای استراتژیک، برنامه‌ریزی و تمرکز عمیقه، اول صبح تو سرحالترین و قوی‌ترین حالت خودشه. اگه بخواید سخت‌ترین کار روزتون رو بندازید برای آخر وقت، دقیقاً مثل اینه که بخواید بعد از یه تمرین سنگین پا تو باشگاه برید توی مسابقه ماراتون بدوید. اصلا جواب نمیده. علم هم این قضیه رو ثابت کرده. اگه این بلوک 90 دقیقه‌ای رو هر روز تکرار کنید، بعد از حدود 66 روز به یه وضعیتی میرسید که بهش میگن حالت خودکار. تو این مرحله دیگه برای شروع اون کار سخت نیازی به یه ارابه پولادی ندارید. مغز شما مسیرهای عصبی جدیدی ساخته و اون کار سخت دیگه تبدیل شده به یه عادت طبیعی و بی‌دردسر. حالا برای اینکه توی این مسیر انگیزه کم نیارید، یه ترفند عالی هست. یه تقویم فیزیکی بزرگ بذارید جلوی چشاتون. هر روزی که این 90 دقیقه رو با موفقیت تموم کردید، یه ضربدر قرمز بزرگ روی اون روز بکشید. خیلی زود شما یه زنجیره بصری از موفقیت‌ها می‌بینید. مغز ما به شدت از پاره شدن این زنجیره متنفره و همین ترس از شکستن زنجیره چنان قدرتی بهتون میده که تو روزای سخت هم به کارتون ادامه میدید.
بسیار خوب. حالا شما کل نقشه راهو تو دستتون دارید. میدونید چطوری بهونه‌های بیولوژیکی مغزتون رو دور بزنید و یه هویت کاملا جدید و تسلیم ناپذیر برای خودتون بسازید. الان فقط یه سوال باقی میمونه. آیا بازم میخواید منتظر بمونید تا اون حس و حال عالی برای شروع کردن به سراغتون بیاد یا اینکه همین الان 5 4 3 2 1 میشمارید، کنترل 5 ثانیه بعدی زندگیتون رو به دست میگیرید و یه حرکت توقف ناپذیر رو شروع میکنید؟ انتخاب با شماست. موفق باشید.